سلام، امروز از تالش زیبا میگیم خدمتتون. مثل همیشه بگم که قومیت‌ها نشانه برتری انسان نیستن و اون اصالته که باعث تمایز بین مردم میشه. من خودم از دل یکی از همین اقوام میام و با افتخار میگم که ایرانیم. خیلی اومدن و رفتن، ولی ما اقوام مختلف ایران همیشه کنار هم بودیم و هزاران سال همینجا هستیم. به قول پهلوان چوپان، ما فرزند ایرانیم نه فرزند مسئولین. خب زیاد حرف نزنم، بریم واسه یه ویدیوی امروز. منطقه تالش از جنوب تا سپیدرود و از شمال تا جلگه ارس کشیده شده. زبان تالشی هم از زبانهای ایرانی شمال غربیه. جمعیت تالش ها حدوداً 2 میلیون نفره که بین ایران، جمهوری آذربایجان و روسیه تقسیم میشن. و اما تالش خودمونم یه شهرستان تو استان گیلانه که قبلا بهش هشت‌پر میگفتن. هنوزم خیلی از همین اسم هشت‌پر براش استفاده میکنن. تیلیسان اما اسم قدیم این سرزمین و مردم تالش بوده که تا قبل از قرن 7 میلاد ازش استفاده می شده. این اسم توی منابع تاریخی قدیمی اسلامی مثل نوشته های یاقوت اموی، بلازری، ابن اسیر و یعقوبی هم اومده. هر کدوم از این مورخان به نوعی به تیلیسان به عنوان یه منطقه یا قوم تو شمال ایران اشاره کردن و فتح‌ها یا جنگ‌هایی که تو اون منطقه اتفاق افتاده رو توضیح دادن. مثلا بلازری میگه که تیلیسان یکی از مناطقی بوده که تو دوره عثمان ابن عفان فتح شده، یا یعقوبی هم تو نوشته‌هاش اشاره میکنه که قوم تیلیسان از نوادگان نوح بوده و به شمال ایران کوچ کرده. در کل اسم تالش ریشه تاریخی داره و از گذشته‌های خیلی دور به شکل‌های مختلف مثل تیلیسان یا کادوش شناخته میشه که به مرور زمان با تغییرات زبانی و تاریخی اسمش به تالش تبدیل شده. این قوم که توی نواحی شمال ایران و حاشیه دریای خزر زندگی میکنن از قدیم نقش مهمی تو تاریخ منطقه داشتن و مورخان مختلف ازشون زیاد یاد کردن. مثلا احمد کسروی میگه اسم تالش از کادوش اومده و با تغییرات زبانی تبدیل به تالش شده. به روایتی قوم تالش همون بازماندگان مردمی هستن که تو تاریخ به اسم کادوس میشناسیم. تاریخ چند هزار ساله تالش ها نشون میده که کم بهشون توجه شده. آثار قدیمی که تو مناطق ییلاقی تالش پیدا شده نشون دهنده یک تمدن ناشناخته است. قدیمی ترین نوشته ها مثل اوستا از اقوامی مثل کادوس و تپور یاد میکنه. کشفیات گورستان‌های مریان و طول تو تالش هم تایید میکنه که اینجا محل تمدن قدیمی تالش ها بوده. امیدوارم که این اسامی رو درست تلفظ کرده باشم. و اما محققان میگن 3000 سال پیش از میلاد مردم ایران فلز مس رو شناختن و بعد با ترکیب مس و قل مفرق رو درست کردن. خنجرهایی که تو این زمان ساخته شده توسط تالشی ها و مردم لرستان استفاده میشده. تالش ها به خاطر جنگاوری معروف بودن و برای نگهبانی مرزها به کار گرفته میشدن. گفتیم که این مردم همون بازماندگان کادوسی ها هستن و اسم تالش هم از کادوس گرفته شده. یافته‌های باستانشناسی نشون میده که این منطقه قدمتش به 1000 سال قبل از میلاد برمیگرده و گورهای کشف شده نشون دهنده ارتباطشون با سکاییاست. در دوره مادها و هخامنشیان کادوسی ها از متحدان سیاسی مادها بودن و تو زمان حمله اسکندر هم در برابر مقدونی ها تسلیم نشدن. تو دوران اشکانی ها کادوسی ها روابط نزدیکی با اشکانیان داشتن. در زمان ساسانی ها هم سرزمین کادوسی ها به خاطر نزدیکی با مناطق شمالی از نظر نظامی خیلی اهمیت داشته و ساسانی ها سعی میکردن با این قوم جنگجو رابطه خوبی داشته باشن تا امنیت منطقه رو حفظ کنن. در کل یه توضیح اجمالی بدم خدمتتون در مورد این چیزایی که گفتیم. در منابع قبل از اسلام اسم تالش دیده نمیشه و همونجور که گفتیم پژوهشگران تالش رو قوم کادوس میدونن که قبل از اسلام از این اسم براشون استفاده میشده. تو منابع یونانی و رومی هم بهشون زیاد اشاره شده. توی منابع اوایل اسلام هم بهشون تیلیسان میگفتن و از قرن 7 هجری به بعد کم کم اسم تالش جای تیلیسان رو گرفته. پراکندگی تالش ها بیشتر تو زمان باستان، دوران صفوی و افشاری اتفاق افتاده. حمدالله مصطفی در سده 8 هجری درباره مردم تالش نوشته که این مردم جنگجو و شجاع بودن و از نظر مذهبی به شیعه و بواطنه نزدیک بودن.
شاید یه سری کلمات اینجا به گوشتون جدید باشه، من یه پاورقی اضافه میکنم زیر تصویر، میتونید مطالعه کنید و بعد ادامه داستان رو بشنوید. همین موضوع یعنی شیعه بودنشون باعث شد که از اوایل برآمدن صفویان تالش‌ها نقش مهمی در قدرت گرفتن اونا داشته باشن. شیخ صفی بنیانگذار سلسله صفویان از حمایت امرای تالش بهره مند بود و بسیاری از مردم تالش هم جزء مریدان اون بودن. از لحاظ جغرافیایی هم خیلی نزدیک بودن به اردبیل که شیخ صفی الدین اردبیلی اونجا بود و تالش. حتی وقتی شیخ صدرالدین موسی جانشین شیخ صفی از ملک اشرف چوپانی میترسید به تالش ها پناه برد. این نشون دهنده رابطه خوب تالشی ها با اجداد دودمان صفوی بوده. در سال 806 هجری قمری تیمور بعد از دیدار با خواجه علی که از نوادگان شیخ صفی الدین اردبیلی بوده، برخی از مزارع و روستاهای تالش مثل آستارا و کرگانرود رو به خاندان اون میسپره. تالش ها هم در اوایل لشکرکشی شیخ حیدر پسر شیخ علی و فکر کنم پدر شاه اسماعیل به داغستان نقش مهمی داشتن و در منابع با عنوان آبی جامه ها شناخته میشن. بعد از مرگ شیخ حیدر پسرش اسماعیل که بنیانگذار سلسله صفوی بوده تو نوجوانی برای حفظ جانش به گیلان میره و تو این سفر دده بیگ همراهش بوده که انگار از مردم تالش بوده. مردم تالش هم تو مسیر اون از اردبیل تا لاهیجان به گرمی از اون استقبال میکنن. یکی از دلایل حمایت تالش ها از شاه اسماعیل و صفویان دشمنی اونها با شروانشاهان بوده. در قدرت گرفتن صفویان راهی برای رهایی از تسلط شروانشاهان میدیدن. این همراهی باعث شد که صفویان اعتماد زیادی به تالش ها پیدا کنند. بعد از سرکوب شورش قریب شاه در گیلان مردم گیلک نشین خلع سلاح شده بودن و تنها کسایی که اجازه داشتن از سلاح استفاده کنن همین تالش ها بودن. بعد تو تاریخ تالش میرسیم به خاندان تالش یا خاندان لنکران. اینا خاننشینی بودن که تو منطقه کنونی جنوب شرقی جمهوری آذربایجان و نواحی شمالی استان گیلان تو ایران مستقر بودن. این خاننشین از دوران امپراتوری صفوی تا سال 1828 بر تالش حکمرانی میکردن و به ویژه در دوران نادرشاه و بعد از اون نقش مهمی در تاریخ منطقه بازی کردن. مرکز این خاننشین هم شهر لنکران بوده و جمعیت اون رو تالش ها و آذری ها تشکیل میدادن. در دوران قاجار هم به دنبال جنگ های ایران و روسیه قسمت بزرگی از خانات تالش بر اساس پیمان ترکمنچای از ایران جدا شد. تالش یک پارچه تا سال 1813 بخشی از ایران بود، اما در این سال و به ویژه با امضای عهدنامه گلستان شمال تالش از خاک ایران جدا شد. این عهدنامه موجب تقسیم آستارا به دو قسمت شد و رودخانه آستاراچای به عنوان خط مرزی تعیین شد. بدین ترتیب مناطق وسیع شمالی این رودخانه به دولت روسیه واگذار شد و جنوب تالش از رودخانه آستاراچای تحت کنترل ایران باقی ماند. در اواخر دوران قاجارها و جنبش مشروطه، نخبگان مشروطه خواه مردم تالش نقش مهمی در تاریخ سیاسی و اجتماعی ایران ایفا کردند. در این دوره اعضای شورای مقاومت مشروطه طلبان تالش مسئولیت رو بین خودشون تقسیم کردن و با هدف حمایت از آرمانهای مشروطه خواهی به مبارزه پرداختند. و اما بریم سراغ زبان تالشی ها. زبان تالشی به خانواده زبانهای ایران شمال غربی تعلق داره و به طور خاص به زبانهای حاشیه دریای خزر نزدیکه. این زبان با زبانهای گیلکی و مازندرانی همریشه است، اما تفاوت‌های آشکاری هم دارن. زبانهای تالشی همچنین به زبان باستانی مادی و پارتی و اوستایی هم شباهت داره. به نوعی میشه این زبان رو ادامه دهنده این زبانها دونست. زبان تالشی از نظر آواشناسی دارای حروف با صدا و آهنگ خاصیه که برخی محققان این زبان رو شبیه لهجه ایتالیایی میدونن. جالب. بر اساس روایت‌های تاریخی ورود اسلام به این ناحیه در زمان خلیفه دوم و از طریق شخصیت‌هایی مانند براء ابن عازم به وقوع پیوسته. و اما گسترش واقعی اسلام تو سده سوم هجری به ویژه با ورود علویان طبرستان به دیلم و گیلان آغاز شده. مذهب اهالی دیلم و نواحی شرق سفیدرود تحت تأثیر علویان قرار داشت و شیعه زیدی بود.
این تأثیر تا دوره سادات کیانی ادامه داشت و با انقراضشون به دست شاهان صفوی تغییراتی در مذهب اتفاق افتاد که میدونیم صفوی‌ها اومدن و دین رسمی کشور رو دین شیعه قرار دادن. و اما بریم سراغ جاهای دیدنی تالش که من خیلی دوست دارم در موردش صحبت کنم. هممون میدونیم که تالش یه مقدار به نسبت جای دیگه، حالا مازندران و اینا، بکرتره و امیدوارم اینا رو که من میگم، اینا رو که معرفی میکنم، حالا چیز خاصی هم نیستا، ولی افراد دلسوز برن اونجا که به طبیعتش آسیبی نرسونن، چون تالش بیشتر به مراتع و کوهها و طبیعت زیباش معروفه و اگر اونجا میرید حتما یادتون باشه آسیب به طبیعت نرسونید. خب بریم سراغ جاهای دیدنیش. ییلاق سوباتان، ییلاق شکردشت، ییلاق دخالکو، روستای شیلوشت، دریاچه سراگاه، رودخانه کرگان رود، آبشار ورزان، آبشار زمرد، منطقه حفاظت شده لیسار، سورتمه تالش، جنگل و سواحل گیسوم، پارک جنگلی سیاهداران و کاخ سردار امجد. اینا جز معروف ترینشونه، ولی میدونیم که 100% اگه بریم اونجا زیباترین چیزی که میبینیم مردم شریف اون منطقه است. امیدوارم که اشتباهی نداشته باشم. اگر چیزی رو جا انداختم حتما شما اضافه کنین. اگر اشتباهی هم کردم منو ببخشین و بازم تأکید میکنم به امید روزی که بتونم برم و با تمام این مردم صحبت کنم و از تاریخ و فرهنگشون براتون ویدیو بسازم.